طاقت کن مظفر، طاقت کن. معالجه در بیمارخانه. زود باشید. احوالش خیلی وسیع است. درباره این حادثه چی معلومات داده میتوانید؟ یگان نفر این حادثه را با عهده گرفته است. گفتم که چیزی گفتن نمیتوانم. اجازت ده. زود با اتاق جراحی. خدایا التماس، هنوز درد حال من نگذشته است. باز به سرمان فلاکت دیگری نیار. خدایا میدونستم با تو نمیرفتم. اگر وای مرده باشد چی؟ بسیار نلق تو. دویدن گیر. کمی پس همه کوچه ها رو محکم میکنم. من رو به بلا گرفتار کردی. لعنتی دویدیم. آیا دویدیم. همه تو نگاه کنید. دیگر جایی دویدن نیافته. نمیدن دیگر جا دوید. نترسانه، خوبم گفتم کو. در وقت حادثه من از بانکمت پول میکشیدم. مظفر سخت زخمی شده است. احوالش چخیل است؟ خیلی وزنین. حاضر به جراحی بردند. همه واقعه ها با پلیس ها روی میدهند. التماس راستش رو گوی. به خودت هیچ چیز نشده است؟ زنک، من این گپ ها را خاموش میکنم، پس اون زنگ میزنم. در کجاست مظفر؟ شوهرم در کجاست؟ اکای نجیب مظفر چی خیال است؟ خوب است گلشن صبر کن، آرام شو. چی خیال آرام شوم اکای نجیب مظفر؟ خواهینها بیارها شوهرم را کشتن. گلشن خواهش میکنم آرام شو. پسرم یتیم ماند. هنوز 1 ساله نشده است بیچاره. یک بار هم پدر نگفته است. گوش کن گلشن، مظفر نمرده است، زنده است. در اتاق جراحی است حاضر. راست میگویید؟ مظفر زنده است؟ البته زنده است. زخمی است، انشاءالله شفا مییابد. اکا به من دروغ نمیگویید؟ گلشن به خدا که زنده است. نباشد احوالش چه خیل است؟ دکتر چی گفت؟ دکتر هنوز در اتاق جراحی است. متاسفانه احوال مظفر وزنین است، خیلی وزنین است. لیکن ساق و سلامت از این در میبراید. میبینی، خودت میبینی. با او یکون گپ شود من چی کار میکنم؟ خونم میسوزد. خدایا من چی کار میکنم؟ تو مردنی چی کار میکنی؟ خیز پلیس. بچه ها چی کار میکنید؟ قریب بود زیر ماشین میدر آمدید. چی شد؟ با کجا میدوید اینقدر سر و سیما؟ وای اکای مامور، مادرم بیماری سخت شد. داروخانه نوبدار رو میگفتیم. داروخانه نوبدار رو پیدا میکنید؟ بله. 4850 مرکز در خیابان بربرا سراغه نزدیکترین داروخانه نوبدار رو گوید. کوچه 113 داروخانه گزده. فهمیدم. از اینجا مستقیم روید. داروخانه در همونجاست. تشکری زیاد. چی زحمت میشود؟ این وظیفه ماست. خدا شفا دهد. تشکر. فاشیست های گفتگیت همین ها هم. حتی پدرت با تو این خیل خوب معامله نکرده است. تو دخل دار نشو لعنتی. تو با این خیل بودن اینها نگاه نکن. اینها درویند. دهانت رو محکم کن. فهمیدی؟ هیچ چیز ندیدی نشنویدی. نباشد 1 عمر در حبس میشینی. فهمیده گیر. باز چقدر انتظار میشویم؟ اقلا 1 نفر خبر میداد؟ انا دکتر از جراحی برآمد. دکتر مظفر چه خیل است؟ تبریک. ما خیلی ترسیدیم ولی خوب شد. جراحی با موفقیت گذشت. امیدوارم بعد از 2 هفته مثل بیشتر بشه. شکر. خدا از شما راضی باشد دکتر. تشکر به شما. لیکن 1 روز در اینجا میماند. یگان چی شدنش ممکن. بعد از چند روز جواب میدیم. انشالله زود شفا مییابد. خوش، به تو نگفته بودم مظفر زنده میماند.
چی شد یوسف؟ در نیم شب از کجا آمدی؟ خدایا چی شده باشد به این؟ بله تماشابینان محترم، یک خبری نو است. حاضر در جای حادثه با همکارمان مستقیما در تماس میشویم. حاضر در نزدیکی کنسولگری که حادثه روی داده است ایستاده‌ایم. پلیس همه بنا را محکم کرده است. از اینجا به نزدیکی بنا دیگر رفتن اجازت نمیدهند. از وقت حادثه این جانب کسی را اجازت نمیدهند که نزدیک شوند. از روی خبرهای عمیق شده هجوم را 2 نفر با بمب‌های دستی و با شیشه بنزین کردند. 1 نفر پلیس در وقت نوبتداری در کنسولگری زخمی شده است. کمک اولین را به پلیس این خانه سوخته ها باز سوزاندند. انشالله دیگر نمی سوزانند. ای خدا، این وطن زیبا را از این خائنه ها محافظت کن. در کجا میگردی پسرم؟ خواطر شدم. با بچه ها درس خوندیم بابا. شما غم نخورید. به حالم گذارید، آخر کلان شدم. نخواد آدم با بابایش همین خیل گپ زنده. بابا حاضر گپ نزنید. او چی شد است آخر؟ چی میشد؟ باز به دولت کاردار شدند. اینها را به 2 تنگه میخرند و به دستشان بمبه میدهند که به طرف بیچاره پلیس ها پرتایند. گویا که آنها فرزند این دولت نیستند. انسان به دشمنش هم این را روا نمی بیند. خانه پلیس سوخت. مرده است مگر؟ نه، زخمی شده است، لیکن احوالش وزنین. یک لحظه بچه. در نزدش نیستادم اکای نجیب. تنها نمیگذاشتم مظفر رو. حاضر به نزدش در آمده نمیتوانیم. دکتر گفت که زنده میماند. تو روز به خانه برو. پسرت را نگاه کن. خدا از شما راضی باشد. چخیل حق شما رو برمیگردانیم نمیدونم. اکای نجیب التماس این خیل نکنید. گیر این رو. پگاه کودک را به بیمارخانه بر. مظفر خوب است، غم مخور. بچه حاضر تو رو به خانه میبرند. سلیم. نبای سردار. خانم گوشن رو به خانه اش میبری. کودک را به جای من بوسه کن. مایلش. سردار، و فکر شما حمله را کی کرده است؟ من حساب میکنم که این حمله را بعضی تشکیلات های پنهان کار کرده است. آنهایی که آرامی را نمیخواهند. نباشد سردار این پنهانکاران کیستند؟ گفتم که آنهایی که آرامی دولت را نمیخواهند برای فایده خودشان ترور میکنند. هرچند هم دیاران مایند، لیکن از ما نیستند. خیانتکاران نقاب پوش خودشان را در مشخانه ها پنهان کردند. من که ها را در نظر دارم، خیلی خوب میفهمید. احوال پلیس زخمی چه خیلی است؟ شکر خدا زنده میماند. حاضر خبری آخرین را پیشکش میکنیم. پلیسی که از طرف تروریستان به کنسولگری حمله کرده زخمی شده بود زنده مانده است. بعد از حمله پلیس را زود به بیمارخانه برده جراحی کردند. یوسف، بمب را به کجا پرتافتند؟ به کنسولگری پرتافتند. اینها کی باشند؟ اینقدر دشمنی به این ملت. از پلیس بیچاره چی میخواستند؟ آخر وای هم زن و فرزند داشت. تروریستن بابا، نمیدونید مگر اینها فرزند انسانند. خانشان ویران است. شیرین مادر نخوردند. گفته هایتان حق بابا. کمی پیش به شما دغلی کردم، ببخشید. پسر، ما برای چی هستیم؟ شما خطا میکنید، ما میبخشیم. همین خیلی خطا نکردن رو میآموزیم. انا همین طور. داروهایتان رو خوردید؟ اکنون خواب روید، دیر شد. زنگ ساعت را فراموش نکن. به نماز بامداد دیر نمانم. فراموش نکردم بابا، غم نخورید. پیش از خواب میمونم. اینک باز خواب میکنیم.
لیکن آدم ها خواب نمی روند، خلق را به هم می شورانند. صد حیفه. ای وای، خدایا چقدر دردی سخت هستین. بسم الله الرحمن الرحیم. خواب خوش بسرم. این چی کاری کردم؟ چه خیلی به این راهی خطا رفتم. شکر خدا زنده موند. باز قاتل می شدیم. مایلش خدا رحم خورده است. تونجر در خونه نیکو سلاح را به سرم مانده مرا دزدید. و یک دروغگویی که در قلب لیستد. چقدر دروغ میگویم؟ به خدا راست میگویم. به سرم سلاح ماند. در اظهارت تر میکنی. راست میگویم. با چشمانش نگاه کردم و گفتم از تو نمیترسی. نه تو همین خیل گفتی؟ بله. آدم به سرت سلاح ماند و تو نترسیدی. تو چی فکر کردی مرا؟ تو چی فکر میکنی؟ مرا آخری هفته دزدیده بودم. از زمین سنگ گرفته زدم. رها کنید گفتم. این را حتی با نوار گرفتند. از سلاح نترسیده است؟ دروغ میگوید. بیاید از اپم پرسیم. این سرش رو در کجای زده است؟ بیا رفتیم. گویا سخت زده است. نوبت ما میرسه. الپرین همین قدر دروغ میگوید که من به شما نشان میدهم نترسیدنم رو. بعد از باغ با زودگوی پدرم رفتیم. حاضر آنجا فرمه اسبا شده است. نه چه خیلی نقص. با تو یک چیز میگویم لیکن بین خودمون ماند. چی میگویی؟ آدم رو در هیجان نمان. اما وعده که با هیچ کس نمیگویی. مایلش وعده میدهم. در اونجا یوسف نام جوان زیبا است. خیلی زیبا است. نباشد با یک دیدن عاشق شدی؟ لیکن تو هم گفتم و پشیمون شدم. با یک دیدن عاشقی همین است. تو رو دوست میدارم یوسف. خیلی دختری بدی سوده. چرا گپ رو زود دیگر طرف میبری؟ چی کار میکند این یوسف؟ دانشجو در نزدیک یک دانشگاه است که حقوق شناسی میخواند. ایستو؟ او چند سال است؟ نمیدونم، با فکرم 20 ساله است. لیکن دیدن در کار است. عجیب است. این خیلی باشد میبینیم. دانشگاهش نزدیک است. جدی میگویی؟ میرویم. البته چی است؟ ناگهان واخورده میگویم. چی گفتی؟ مایلش میشود. رفتیم. رفتیم. نجوم دستا بالا. این چی شوخی به منی؟ خفه نشو برادر. بسیار خنده آور. چی شد سحری بر وقت چرا جیغ زدی؟ نپرسی، یک کاری بد شد. بیا این سو. چی شد؟ یگان کس بیند آدم کشته میگوید. قریب همین خیل میشد. خیریت که زنده موند. تو چی ها گفتند رو میفهمی آشنا جان؟ ما شوخی ها را؟ چه خیلی شوخی؟ دین شب در اخبار حمله به کنسولگری رو نشنیدی مگر؟ شنیدم. انا همون رو من با اولش کردم. چه؟ بیا یک جای به یگانجا رویم گفت. رفتیم. چی شدنش رو نفهمیدم. یکی دیدم بمب برآورد. بمب ها کفیدن. آدم زخمی شد. ای یوسف با وای تروریست چیکار داشتی؟ مان این گپ رو؟ تو گویی من چیکار کنم؟ با پلیس میروی چیکار هم میکردی؟ باور میکنن با من؟ حیاتم میسوزد. در حبس خانه میگذارد عمرم. درس پرس همش رسوا میشود. یگان شناس یافتن در کار. یگان نفری را پیدا کردن در کار کی تو را گوش کند. پاره ها را سنجیدیم سردار. اینها بمبه های دستی A4 میباشند. پرتغالی هر تشکیلات این را یافتن نمیتواند. کاری تجربه داران است. این یکی از بمبه های خطرناک است. این همه را از کجا گرفتند یابید؟ یگان چیز یابید خبر دهید. اطاعت سردار. سلام سردار. سردارم حادثه را فهمیدم. مظفر چه حال دارد؟ شکر خدا زنده موند. نه با دکترش گپ زدم. پگاه جواب میدن خدا خواهد. سردار یک چیز پیدا کردم. کامیرا در نزدیک کنسولگری عکس دو نفر رو ثبت کرده. یگان چه زنیق شد؟ انا اینها مرحمت کنید. سردار این جوان شناس می نماید.
با من هم شناس می نماید. سردار این جوان پیش از این هم در دانشگاه یک پلیس رو زخمی کرده بود. وای مراتب رویش رو با رومال محکم کرده، در سرش کلاه داشت. شما باوری دارید؟ خیلی مانند است. وای دفعه از نزدیک دیده بودم. عکسش رو باز کمی نزدیکتر. مرحمت. انیق وای است. از کامپیوتر عکس‌های کونه رو بینیم میفهمیم. دیگرش چی؟ دیگرش پشتش به طرف کامera است. کی بودنش معلوم نیست. بسیار خوب، در این سمت گفتگو رو ادامه دهی می شود. اطاعت سرکمیسر. خدایا در کجا من این بچه رو دیدم؟ این بچه‌ای که در برنامه رعنا بود با او مانند است. یکی تو به رعنا زنگ زن. فهمیدم سردارم. رانا با تو یک کار ضروری داریم، فقط تعجیلاً. اکا چی خیلی بود حمله؟ دیدی همین طرف نیا که یک مشت خوب زدم. همین طرف. اکا چی کار میکنی؟ چی شد؟ چی خیلی میشد لعنتی؟ مادرت شبی در از تلویزیون داد زده است، عکسایت را نشان دادند. تلویزیون اکا مادرم در اونجا چی کار میکنه؟ البامی نو برآمده است، منیجرت شده است، درباره تو نقل میکرد. خدایا از کجا میدونم چی کار میکرد؟ اما من این رو میدونم که در همه جا پلیس رو میخوابد. انیق کردن تو را. چی شد که هستی؟ آقای کبوتر شما هستید؟ وای ببخشید. مایلش آقای کبوتر. اطاعت آقای کبوتر. غم نخورید، من حل میکنم. وای بچه‌ای که با تو بود یوسف؟ چیزی که نباشد بچه باوریناک است، به پلیس خبر نمیدهد. باوریناک است اکا، در دانشگاه ما میخواند. من وای را یک بینم. تو هم رفته با مادرت گپ زن، کاری کن خب شود. نباشد من مجبور میشم که خب کنانم، بعد به تو میگویم کجا غیب میزنیم. بفرمایید. چی شد رفیق سردار؟ چرا مرا جیغ زدید؟ با اولش هم یگون چیز شده است؟ مرحمت خواهرم، گذارید مرحمت. شین چند روز باز خبر نمیگیرد، به سرش یگون بلا آمده باشد. متاسفانه پسرت به حادثه گمانبر شده است. نگوید التماس، چی خیل حادثه؟ فکر میکنم در ترکش کنسولگری دست دارد. ای وای بچه بیعقلی من، ای وای چل کردی، چل توانستی. نه خود همین خیلی باشد رفیق سردار. خواهرم در اینجا نفری را که میبینی پسری تو اولش است؟ این وای اولش. البته شما نمیخواهید که به او یگان ضرری برسد، اما پسرتان یک پلیس را زخمی کرده است. و پلیس هم فرزند مادر است. اگر جایش را دانی گپ زن. تو نیز نمیخواهی مادرهای دیگر مثل تو گریه کنند، همین طور نی؟ دانم پنهان میکردم، مگر چند بار گفتم نرم، تو را فریب میکنم، خودت را فکر نکنی، مادرت را فکر کن گفتم، لیکن گوش نکرد. یگان پلیس یاد وقتی شناس نداری؟ فکر کن. یافتم. اکای نجیب در امنیت سردارم گفته بود، به خاطر بابایم مرا گوش میکند، یگان راه نشان میدهد. البته
шинос боша, чаро истодаӣ? зуд рав. майлаш мебахшед, юсуфро мешиносӣ? нигоҳ кун, ана вай. саломат бош. эй ошно, чӣ гап шуд? ту кистӣ? натарс шербача, ман дӯсти туям. каме суҳбат кунем. чӣ гап мезанем? ман бародари улаш ҳастам. акнун фаҳмидӣ? аз ҳамлаи кардаатон ташкилот розӣ аст. ака, росташро гӯям, ман дар ин кор нестам. ин гапро бояд пеш аз инфиҷор мегуфтӣ. дер шуд. ба полис чӣ мегӯӣ? ба полис мегӯӣ ки бубахшед, ман полисро қурбон кардам. ака, монед маро, илтимос. девона нашав. ту оянда дорӣ. пул бошад пул, қувват бошад қувват. барои хондан чӣ вақт сарф мекунӣ? инқилоб ки кардем, барои хондан вақт бисёр мешавад. барои 3 танга кор мекунӣ. худо бузург аст, аз ягон ҷо ризқ ҳамонро медиҳад. ман ин гапҳоро риск будааст, баракат будааст. аз ҳаво кай пул рехта буд. касе ки ин гапҳоро мегӯяд, як ҳаёт азоб мекашад. ту яке аз онҳо мешавӣ. ман ба ту пул, қувват, чизе ки мехоҳӣ ваъда медиҳам. инқилоб шавад, аз инҳо боз бисёртараш аз ту мешавад. холаи хатича, чӣ хел шуд ки писаратон ба ин хел корҳо даст зад? напурс писарам. хурд буд ки бадараш вафот кард. як амакаш буд ки каме кӯмак мерасонд. улаш ӯро мисли падараш медонист. баъд фаҳмидем ки заҳри мор будааст. дар бораи алоқа бо ташкилот медонистӣ? аз куҷо донам ин корҳоро, сардор? ҳамин хел будааст. рафту омад. писарамро фиреб кард. ҳозир амакаш дар куҷост? ба полис чанд сол пеш тирпаронӣ карда буд. як рӯз омада бурданд. то ҳол дар маҳбас аст. ҳама вақт давлатро, полисро гунаҳгор мекунад. мумкин барои улаш дер нашуда бошад. ёридии ӯро аз ин ташкилот мумкин халос карда тавонем. сардор, магар ман намехоҳам ки улашам халос ёбад. чизе ки хоҳед иҷро мекунам. гӯш кун, фикр кун. ин фурсат кам муяссар мешавад. кале ба ман деҳ. ана ҳамин хел. акнун ту ҳам яке аз моӣ. чизе ки хоҳӣ шарм накарда гап зан. акаи борона такягоҳи туст. майлаш, ба ман иҷозат. ки буд вай ҳариф? ҳеҷ як рафиқ. ба полис намеравӣ магар? фаромӯш кун ғафсак. беҳтараш дар ин мавзӯъ гап назан. сари худамро бефоида дар бало мегузорам. онҳо гапро гӯш намекунанд. ҳозир бефоида месӯзонам худамро. ин ошиқи шайдоро бин. қон ба роҳи худат рав. ин гӯй мекунад. аз ин гӯй асп меояд. чӣ мехӯрад, чӣ менӯшад, намедонам. чанд рӯз боз ба хона наомадааст. мо ҳастем кӯ? ташаккури зиёд. аз шумо як хоҳиш дорам, писарам. ягон беақлӣ накарда ӯро пайдо кунед. парво накунед. писаратро меёбем. ваъда медиҳем. хезед холаҷон, меравем. майлаш. ягона умедам шумо ҳастед. аҳволи ин модарҳоро мебинам, дилам реш мешавад. мо боре бо ягон инсони бедоғ вомехӯрда бошем оё? ин аҳворо бин. ба модар нигоҳ мекунӣ, ҷудо месӯзӣ. ба писар нигоҳ мекунӣ, ҷудо месӯзӣ. шайтон ин вазифаро парто мегӯяд. охир сардорам, ин суханҳоро бояд ман гӯям. мо маҳз ба хотири шумо дар ин ҷо кор мекунем. охир ҷабдидагон бояд ба назди кӣ бираванд? кӣ онҳоро муҳофизат мекунад? йигит, майлаш, нақши маро ба ман мон. одамро қаҳраш биёд чиҳое ки намегӯяд.
майлаш ба корамон бармегардем. шинкани аз куҷо сар кунем? сардорам, мо донишгоҳро ва одамоне ки бо ӯ дар алоқаанд зери назорат гирифтем. ба бачаҳо гуфтем ки дар вақти тафтиши ҳуҷҷатҳо бо диққат бошанд. ин улаш аз ягон ҷо албатта мебарояд, агар накушта бошанд ва ё агар ба хориҷа нарафта бошад. хуб мешавад. хонаашро ҳам дар зери назорат гиред. ягон ҷой намонад. итоат сардорам. ин мӯйлаб ҳам надорад. чӣ хел туро аз дасти ман мегирад? این خیلی باشد تو رو از دست من کی میگیرد ها؟ کی میگیرد؟ این مغزی پوچی سرت رو بچه ها طرف تیت کنم ها؟ یوسف با خود بیار سلاح این گزی است. ما با گزی کار نداریم. 14 میلیمتر هستیم. یوسفیستو بیعقلی نکن. یگان حادثه روی میدهد. گوش کن خانم دلبر. آدمی که در برت میگردد احوالش رو بین. تو رو نقص دیدم من. عیب است. گناه است. چی است در اینجا که نغمه میکنید؟ هر کس به مثل شما بای تولد نمیشود. حق هستی، خیلی حق هستی. یوسف فاس کن. من شوخی کردم. با خدا ما هم برابریم. چی شد؟ برادر شده مکنون. نگاه کن قفصر. سلاح رو برآوردم در یک دم همه برابر شد. یوسف از برای خدا سر ده او رو. حیاتت رو میسوزانی. روید از اینجا. حریفای ترسانچه. دیدی قفصر؟ چه خیلی برابری آوردم. حتی از آنها بالاتر هم شدم. یوسف تو چی کار کردن و چی گفتن رو میدونی؟ پیشتر چی میگفتی و حاضر چی کار میکنی؟ اکنون همین خیلی میشود این کار. با همه با زبانی خودش گپ میزنیم. از صحیفه 35 کتاب میتوانید این موضوع رو خوانید بچه ها. بچه ها چه خیلی که به شما گفتم پگاه موضوع حرمت پدر و مادر رو تیار کرده می آید. از رخصتی برگشته وظیفه هایتون رو تفتیش میکنم. فهمون بچه ها؟ فهمون معلمه. تمام. тамошобинони муҳтарам, дина шаб ҳамлае ки ба консулгарӣ кардан ҳеҷ кас ба уҳдаи худ нагирифтааст. чӣ хеле ки медонед террористҳо бо бомбаҳои дастӣ ва шишаҳои бензин ба консулгарӣ ҳамла карданд ва як полис захмӣ шудааст. پسرم چقدر تو رو فریب کردن. بمبه ها رو پرتوفتیم. مادرت را با چشمانی گریان ماندیم. هم خودت را با همه رو سوزاندی پسرم. آچا تو شدن آچا اولاس سردار نجیب شخصی که میکوبیم کمی پیش به خانه مادرش آمد. هنوز در درون است. خیلی دخترها تو بازدید. بیا رفته بینیم این یوسفی زیبایت را. من از دلی صاف گفتم تو چرا گپ رو به دیگر سپردی؟ من همین خیلی گفتم درم خفه شدی. خیمه‌اش رفتیم اما با پدر و مادرم چی میگویم؟ یکم بهانه مییابیم یوسف رو بینیم. خیلی در هیجانم. اپا رفتیم خونه. اپا امروز به خانه ما میرود. درس میخونیم. این خیلی باشد میلش. من خودم میروم. سوده نرویم نمیشود. تو این یوسف رو دیدن میخواهی یا نمیخواهی؟ من اونقدر در فکرش نیستم لیکن تو ما رو مجبور میکنی. مایلش تو هم میخواهی لیکن رفتیم نوربانو رفتیم. تو گوش نماندی؟ حاضر تو رو به خونه برام مادرم جنگ نکند.
اگر در اینجا مانم نمیشود. پس اون که درو با هیچ کس نگفته یگان جا میابم برای تو. هنوز در داخل است؟ بله سردار. چند روز باز ندیدم. بیا با تو چی خیلی در تلویزیون برآمد کردی؟ مرا کشتن نیست و نابود کردن میخوایی؟ پسرم این چی گپ خودش؟ تو جان و جگری من هستی. من حرکت میکنم تو رو محافظت کنم. من برای تو شدم و بریزه میبرم. نگاه کن به خونه خودمون ترسیده میدرایم. مثل شما بر اینها عذاب نکشن گفته برای این خراب شدنش حرکت نکنم. تو باشه با تلویزیون برآمده بابای لعنتی ها همکاری میکنی. چقدر زنی بی‌سواد هستی تو. پسرم بابای بدین و به ایمان ها چی کار داری؟ شین در برم کار کرده تو رو نگاه میکنم. همه شکا بکنه هم افسانه و مثل. خدا را یادار مادرت را گوش کن. از وی آدم ها به تو فایده نیست. مان اکنون نام خدا را مان. تو در ایوانه تسلیم شو. ها؟ بولس ایلاج نداری تسلیم شو. تو خبر دادی؟ تو خبر دادی؟ مادر! تو خبر دادی؟ کنی بیا جورا جان. در اینجا کسی نمیبیند. اون طرفی است. باز آواز نبراری مایلش. چی میستا در اینجا؟ الپرین تو در اینجا چیکار میکنی پسرم؟ هیچ چیز. چه خیلی درصد گذشت؟ معلم وظیفه خونگی داد؟ داد درباره حرمت پدر و مادر وظیفه داد. بسیار نقص گفته است معلم. در قرآن کریم گفته شده است که در نزد پدر و مادر حتی اف نگویید. این چی معنی دارد چه؟ پسر خدا انسانها را آفریده است. میخواست آنها را در جنت نگاه دارد. میخواست خرسندانه و جاویدانه زندگی کند. اما مکافات رسیدن در راه جنت حق مادران را گذاشته است. اگر بچه ها پدر و مادر را نرنجانند در راه جنت هیچ چیز به آنها مانع نمی شود. اگر کودک ها به مادرشان بدی کنند حتی روی جنت را نمی بیند. بیا درو شب از پدرت میپرسیم وای خوب در نقل میکند این موضوع را. نور بانو کنی هنوز نامده است؟ با خونه اپای سوده رفتند درس میخونند. خدایا با من خبر نداد. یکی تو با این طرف گفتر. تو باشه با این طرف. ما با تو ضرر نمیرسانیم. بولس آیسته بیرون برو و تسلیم شو. سردارم در کشاده می شود. او دیوانه شده است. من از پس می روم. مایلش اگر من حاضر با تو اوف گویم چی می شود؟ خدا این خیلی پسرها را نغز نمی بیند.
کسی که پدر و مادر را میرنجاند هم در این دنیا و هم در آخرت همه وقت عذاب میکشد. نه البته بعد مادر جون پدر جون گفته سرش رو به دیوار خوزند هم دیگر فایده ندارد. میدونی حضرت پیغمبرمون چی گفته است؟ جنت در زیر پای مادران است. کنی بینم؟ نکن پسرم چی کار میکنی؟ خدا خیرت دهد. یعنی اگر کسی به جنت رفتن خواهد این معنی آن را ندارد که همچون لطه زیر پای مادر باشد، یعنی قدر مادر را داند. من پایت رو میبوسم اوچه. نکن پسرم. خدا خیرت دهد. گوش کنید فاشیست ها، مادر من میگویم مرز سری این زن را پاش بکنم. واضح نمی رسید. مادر بین دو آتش موند. بلاشم قربانت شوم سرده پسرم. این سال چخه به مادرش دست میبردارد. من تسلیم نمیشم، همکاری نمیکنم. ترس باشد نیست دولت دشمنی ما است. بیا با دولت تسلیم شو پسرم. چیم شو چیم بلند شو آرام شو. من سلاح ها رو میپنتایم. سرده پسرم. مادرت رو سرده مرا گیر. اولاش زنی که تو رو 9 ماه در شکمش برداشته گشته است، چون این رفتار رو به او روا میبینی؟ چی؟ من با او گفتم که برای 9 ماه کشاند. من با او گفتم برای تولد کند. اولاش نزدیک نشم لعنتی. مادرت رو سرده مرا گیر. رحم کن به زنی بیچاره. چند روز باز پریشان است. ما دو مرد تنها به تنها گپ میزنیم، تنها هر دوی ما. من با پلیس گپ نمیزنم، خواهی نیستم من. یگید از پوشتش رو. سردارم احتیاط باشه. تعقیب کن. اولاش ایستا. در شمید لعنتی ها. بردوید سیگار را. بردوید. آلا اولاش. تو با آن طرف را. خوبی خواهرم. یاری دیدید به سری مادری خود سلاح گذاشت. تقدیر را بینید که این روزها را هم دیدم. جوان زیر تاثیر غایه‌های ارتجاعی مانده به جانور تبدیل یافته است که حتی به سر مادر خود سلاح میکشد. این چی کار است خدایا؟ چهل انسان‌ها به حیوان تبدیل می‌یابند. این خیل نبود پسرم، گرفتاری تروریست ها شد. Ulazisto! Uzman, tu ma obaru matorał! Isto! در این دانشگاه کلان اکای یوسف رو از کجا پیدا میکنیم؟ اگر چه خیلی گفتی زیبا باشد حتما به چشممان میافتد. ها دخترها شما با کجا؟ اکای من در این دانشگاه میخواند، به دیدن او آمدیم. اکاد گفتی؟ پدر من پلیس است، هم سرداری اهمیت. همین تارگوی پدرت پلیس باشد تو دختری خوبی نباشد. بله خیلی دختر خوب است نوربانو، همین طور نه؟ مایلش گذری نباشد لیکن با دقت باشید. یوسف تو مرا گوش کن، به بلای گرفتار نشده این سلاح را گم کن. خدای پلیس تمام شدیم. بین زوده انا اکای یوسف. اکنون چیکار میکنیم؟ نمیدانم چیکار میکنیم. چه خیلی که گفتی زیبا بوده است، بیا با نزدش رویم. یوسف سرمان را در بلا میمونیم. نمیدونم من این سلاح رو در کجا پنهان کنم آخر. یگان چاره یافتن لازم. یوسف اکا سلام، من نوربانو.
دختر سردار نجیب آخری هفته به فرما اومده بودیم. نوربانو. بله در یادم اومد. چیکار میکنی در اینجا؟ فکر میکردم که دانشگاه شما چجور باشد و نوربانو از من دیده بیشتر اینجا رو دیدن میخواست. نوربانو شما را یک لحظه ممکن؟ یک چیز میدهم که به فرما تعلق دارد. بیا. در کدام مکتب میخونید؟ در همین مکتبی نزدیکی. گوش کن نوربانو، چیزی که به تو میگویم خیلی مهم است. بسیارتر برای فرما مهم است. با من یک خوبی میکنی؟ چرا نه اکا یوسف؟ این سلاح را برای من پنهان کردن در کار. چی؟ شما چرا سلاح دارید؟ تو نترس. با پدرت همکار هستم. من پلیس هستم. در دانشگاه پلیسی پنهانی هستم. راست میگویید؟ راستی پلیس هستید؟ بله. اما این رو در اینجا کسی نمیداند. پلیس های نزد دروازه نیست. از من سلاح یابند همش معلوم می شود. پلیس بودنم انیق می شود. میفهمی؟ حاضر تفتیش میکنند. تو هم دختری پلیسی، به من کمک کن. من روزی اما از دروازه بر آمدن زود میگیرید. البته میگیرم. دروازه را گذاشته در بالاتر مرا انتظار شوید. روید اکنون. شدن دیده خوب ترش خودم را به پایان نپرتایم. پرتو زنگیر جانی مرا نمیگیری. دنیا از یک حرامی کم میشود، لیکن به مادری پیرت دلم میسوزد. تنی دستهایت را بردار، به نزدیک بیا. نزدیک نشو، نپرتایم. دروغ نگو. من هر روز این گپ ها را میشنوم. در آخر همتون گریه کرده تسلیم میشوید. حالا همین که فقط جسدی مرا شما میگیرید. انا نگاه کن. میپرم. اولاش ایستا، دیوارگی نکن. ایستا. چی بود در سمکت ماندی؟ سلاح بود؟ هیچ چیز نه، بد میگویم. چرا سلاح را با او دادی؟ شد. من چیکار کردنم رو میدونم. رفتیم. دخترها یک دقیقه. سمکه هایتان را یک بینیم. کشایید کنی. کمی زود باشد. زیره هرش را کشو. بگذار روند. اینها حاضر آمدند. پدری او پلیس است. گذرید. مرحمت گذرند. خدا رو شکر. از این هم خلاص شدیم. انا همین آقای مامور. مثلا فلانی ها. کنی دستایتون رو بردارید. مرا کشتنی بود. شاهد دارم. نوربانو، یوسفت به بالا نبوده است. بیا رفتیم از اینجا. سلاح رو باید گیرد. انتظار شدن در کار. چه خیلی انتظار نمیبینیم اگر. بیا رفتیم. سلاح پیدا نکردیم، اما با پلیس خانه میرویم. او دروغ میگوید آقای مامور. چه خیلی باز سلاح. خداحافظ رانو. شب خیر. تبریک میکنم. برنامه خیلی خوب بود. تلفن ها خیلی بسیار زنگ زدند. صبر کنید، ما کارو نو سر کردیم. شب بخیر. خداحافظ. گوش میکنم. من رانو. سلام رانو. کی هستید؟ من یک مخلص شما که میترسد که به شما ضرر نرسد. ضرر گفتید؟ چرا با من ضرر میرسیده است؟ چون که به قلبمان زیر میکنید. برای همین جانمان میسوزد. جانمان سوزد، ما هم جان میسوزانیم. با من گوش کن.
تو مرا ترساندن میخواهی؟ بله خانم رانا، اگر وی برنامه را دوام دهید در روزنامه یک اعلان چاپ می شود، اعلان سوگواری. گوش کن، ما به هر خیل خبرها باور نمیکنیم، فهمیدی؟ فهمیدیم که گپ را نمیفهمید، باید شما را زیارت کرد. خوش آمدید آقای کبوتر، با شما واخوردن شرف است. متاسفانه خوش نآمدم. آن خبرنگاری که درباره‌اش پرسیدم یک رو بوده است و کار را ادامه می‌دهد. سرمان را در بلا ماندنی است. آقای کبوتر، من خودم شخصا این کار را به عهده میگیرم. اولش بود کی بود که عکسش را در برنامه‌اش نشان داد؟ کسی را که سیرش فاش می‌شود می‌دانی چی کار می‌کنند؟ وقتی اولش تمام شده است میدانم، او را هم به عهده میگیرم. پیش از اولش اول از عهده خبرنگار رانا برا خانم را میدانی؟ میلش آقا، میلش آقای کبوتر. رفتین. توبه توبه، یعنی پسرش به سر مادرش سلاح گذاشت گفتی ها؟ وای وای. نگاه کن، امروز میپرسیدی حق پدر و مادر را، شنو و عبرت گیر. چی شد زنک؟ چرا میپرسیدی؟ معلم وظیفه داده است حرمت پدر و مادر و مثل همین خیل چیزها. یعنی حرمت پدر و مادر. معلوم است که تو این کار رو جدی نگرفته ای. هر کسی حق پدر و مادر را نادیده گیرد روی جنت را نمیبیند. این پند نه تنها به انسان دخل دارد، هر یک جاندار چنین حق را دارد. چه یعنی؟ گوش کنید به شما چی نقل میکنم. حضرت عمر از همه دوست نزدیک پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم همین قدر آدم خوب بود که در این دنیا از 12 نفر 1 نفر بود که به جنت می رود. انا همین آدم وفاتش رو حس کرده به یک دوستش انشالله من به خوابتان می درایم میگوید. یعنی به خوابش می دراید لیکن چند وقت پس دوست یکش یک شب حضرت عمر را در خوابش می بیند که او توسط اعمال نیکش از عذاب گور خلاصی یافته است. پرسیده است عمر چی شد؟ و خدا در اینجا سوال و جواب خیلی وزنین است میگوید. بعد چی شد؟ میگوید که یک روز در کوچه می رفتم، در دست کودکا یک چوجه پرنده را دیدم بیچاره پرنده در دست آنها می مورد. با آنها پول دادم، آن پرنده را خریده آزاد کردم. انا همین رفتار میزان اعمال نیکی مرا افزود که به جنت رفتم میگوید. واه، با یک پرنده خلاص یافته است. این خوبی ها برای همه جانورها داخل دارد. البته پسرم، پیش از هر عملتان از مادرتان اجازت گرفته رفتار کنید. فهمو؟ میدانم، پردیدی مادرو نمیبراید، خدا ناز نمیبیند. پسری من به کیچ خیلی یاردم دهد میداند دادش، راحت باش. همین در نه پسرم؟ البته اوچه. من جواب میدم اوچه. کی باشد؟ الان؟ نوربانا، مسعوده، چیکار کردی؟ سلاح رو پنهان کردی؟ نه، هنوز پنهان نکردم. یکون کس خبر نیافت؟ خاموش کن، بهتر خودم زنگ میزنم. خیلی بامزه بود. شما خوردن گیرید، من حاضر میایم. شبتان خوش رانا. شب بخیر.
کجا پنهان کنم؟ نه نمی شود. اینجا هم نمی شود. در یک جایی مانم که الپرین نرسد. اینجا هم نمی شود. دخترم چیکار میکنی در اینجا؟ در سر دسترخوان تو رو انتظاریم. خوراکت یخ برین شد. مایل شد حاضر میویم. مرا خوب گوش کن. تنها یک مراتب گپ میزنم. هم مقاله هایت را و هم برنامه تلویزیونیت را قطع میکنی. هرگز. این موضوع تو نیست. برای همین دیگر دخلدار نمیشوی. فهمیدی؟ از یگون تاتون نمیترسم. شما مثل سگ عکاس میزنید و خلاص. مرا گوش کن زن. بی‌طاقتم نکن. اگر گفتم را نکنی این مراتب آبی چشمت را نگاه نمیکنم. فهمم؟ سرده. این تنها یک آگهی. تمام. گیر نخوردم با تو آوردم. فهمیده گیر؟ اکنون پنهان شو. فهمیدی؟ امشب در اینجا خواب کن. پگاه چورش رو میابیم. جیم شو همه رو با پو خزوندی. گویا تو داد نزدی. رو بخون. در یک جای موندن در کرکی کسی نیابد. انشالله سحر از تو خلاص می شوم. خوش رسیدیم. بیا کنی مظفر. آمدیم. احتیاط بود. خدا را شکر. آمدیم. انا شوهرت را ساق و سلامت آوردم. بیایید. مرحمت اکای نجیب. چه زودتر دیر کردم. دیر کردی پسرم. 10 دقیقه دیگر موند. اپات کنی تا حال خوب است؟ نه وکک بیدار شد. سونکارا تی اوچه. حاضر پسرم حاضر. نوربانو ای خدایا توبه. کنیگیر جورا جان با تو خوراک اولی جانب آوردم. خور حسیب چخیر بوده است. بومزه بوده است.
من رفتم. این چی باشد؟ عجایب سلاح بوده است. اوف اینقدر وزنین. من این رو به چنر نشان دهم. بیند کنی کی تحت بوده است. اکا دکتر چی گفت؟ چند روز میخوابم؟ یک هفته نمیخیزی گفت. خون زیاد رفت است مظفر. خوب است خوب. مظفر احتیاج به عوض کردن خون داشت به همین. اکا نخندان جراحت هم الهی اکای نجیب. شینید من چای بیارم. زحمت نکش کلین. التماس زحمت نکش. در شوبه بچه ها مرا انتظارند. روم تا اینکه دیر نمانم. اکا همیشه چنین میکنید. لازم نیست به خدا. این مراتبه تشبوسی من نیست. تشبوسی بچه ها. سلامت باشن. خدا از همشون راضی باشد. خدا از شما راضی باشد. اکا تشکر زیاد. شما نمیشدید ما چیکار میکردیم؟ خدا او را برای پسرش زنده ماند. باز میدرایم. مالش اکا خوش آمدید. ای خدا دیر کردم. قریب بود که سلو رو فراموش میکردم. ای وای سیلو نیست. در کجا باشد؟ در کجا؟ تو از کجا پیدا شدی؟ این حسی پنیر این خوراک الپرین است. یا خدایا پس سیلو رو الپرین گرفته است. مصطفی چنر رو ندیدی؟ از پشتت می آید. چنر اینجا بیا. من با تو یک چیزی عجایب نشون میدهم. چرا نشون میدهی؟ بیا بیا. نگاه کنین چی است. بازیچه هستین. من هم از این داشتم. چه خیلی بازیچه دست کن با بازیچه مانند است. این چی است؟ قلم. نه نوری غلاف. خدایا او چقدر بچه یک رو است. احوالت خوب است حکمت؟ خوبم تشکر. رانو چی شد؟ شب زدند رفیق سردار. زدند گفتی؟ در کجا؟ چی خیل؟ وقتی از کار بر اومدند یک کس با پسی سرم سلاح گذاشت. تو را دیدی؟ فهماده میتوان؟ متاسفانه رویش رو دیده نتوانستم. سرت چی خیل است؟ این زخمی که در رویم میبینید باز یک زخم دیگر از پسی سرم. با دکتر رفتی؟ یک رنگین میکردی؟ رفیق سردار شما بعد از مرگ حلیمه خیلی حساس شدید. گفتم که خوبم. میدانم چیکار کنم در دستم نیست. بیا با اینجا بیا. تصویر کامپیوتری را بار دیگر مقایسه کنید. سردارم شینت سردارم به فکرم نفری را که نقشه ترکیشی کنسولگری را کشیده بود پیدا کردیم. کی بوده است؟ این آدم سردارم با لقب باران مشهور است، لیکن در حجت ها نامش توران بازبی قید شده است. از کجا میدانی که این وی است؟ سردارم آنها در مرکز صنعت یک قرارگاه مخفی داشتند. بچه های ما چند وقت باز آنجا را زیر نظارت گرفتند. میدانید این باران سردار همان گروه بوده است. در شب ترکیش از آنجا برآمدن اولش را بچه ها دیدند. مایلش نظارت را پرزور کنید. اطاعت سردارم. نفری که تو را زده است این میتواند باشد؟ نمیدونم.
گفتم که رویش رو ندیدم. حاضر برای گرفتن اولش آمدم آقای کبوتر. خیل کن که جسدش رو پیدا کنن، رفیقانش بینن که کارا تازه نکردن، عاقبتش چی هست. شما اینش را با من گذارید آقای کبوتر. با شما وعده میدیم دیگر تکرار نمی شود. در این دولت از همه چیزی کلان که ضد انقلاب میایستد دین است. نباشد عالم بزرگ مارکس چی گفته است؟ دین روحی بی‌مرحمتی دنیا است. وقت دوره بیعقلان است. فهما دین افیون خلق است. شو این را در تاریخ روشناسی و سوسیولوژی اثبات کردند. خوش آمدی برانکا. خوش باشید. اولاش در اینجاست؟ در آنجا خوب کرده است. ماینش دوستان کارتان را ادامه دهید. این را در تاریخ روشناسی و سوسیولوژی اثبات کردند. ای خیز چی شده که؟ گیر با تو برای خوردن آوردم. چی؟ خور میروی. چی شده که؟ باکجو؟ بالایه ها بعد انفجار کی بودنت را فهمیدن. مبارزه را در خارج کشور ادامه دهد میگویند. تو را میدزدم. با اروپا میروی. راست میگویی اکا؟ نیستی تو برای این آدم را از کجا میابن؟ لیاقتمندی تو را فهمیدن. خیلی باشد چرا انتظاریم؟ اکا زود رفتیم. رано ту кофту ковадро давом деҳ. ҷавонон ба дасташон чӣ хел меафтанд ба халқ нишон додан хеле муҳим аст фикр мекунам. رفیق سردار از پس این کار خیلی جنایت ها رو فوش کردن ممکن است. رانو خیلی یک چند روز با تو همراه می شود. تو تنها نگرد. یعنی حال و خوف و خطر این گروه وجود دارد. من خودم رو محافظت کرده می توانم. намешавад. ҳозир вақти худнамоӣ нест. чихеле ки гид мегӯяд ба ту як муҳофизатгар лозим. хайрӣ. о хадича хоҳарам хуш омадӣ. биё биё аз ин ҷо шин. از پسرم خبر هست؟ аз пасаш ҳастем. мебинӣ ки худаш омада моро меёбад. شاید پشیمان شده باشد. کاش که بیاید. من او رو از این عباس بخشیدم. بی سواد چی کار کرده گشته است؟ ҷавонӣ ҳамин аст хоҳарам. ҳамаамон хато кардаем. иншоалло хатои бузургтар накарда бас мекунад. بس میکند و میشیند در پهلویم. نمیدونم نزدیکی روم. تنها نزد شما میآیم. آب چشمتان رو تازه کنید خاله جان. انشالله رفیق سردار پسرتان رو مییابند. خوابم میپرد. شب و روز در فکر هستم که چی میخورد، چی مینوشد، در کجا میگردد. اکا چرا با اینجا اومدیم؟ با کی وام میخوریم؟ با یک نفر وام میخوریم. شناسنامه تو را میارد. با کجای اروپا ما رو روان میکنند اکا؟ با یک دیه. با اکا؟ در بلگیه یک دیه است. نامش درختزار. راستی من هم نمیدونم. حالا وقت است. بیا یک قدم زنیم. کی این رو میگفت که اولش پای کجیله حاضر یک نفر از مبارز انقلاب شده است. کنی نقل کن با غایه انقلاب چگونه آشنا شدی؟ اکا من در کودکیم یک ناحقی میدیدم، طاقت کرده نمیتوانستم. 3 نفر یک نفر رو میزدن، نگاه نکرده زود میدر اومدم. معلوم است که بچه جسور هستی. من خرد بودم، پدرم مرد. چی خیلی که میدونید بی پدر کلان شدم. یک عمک داشتم اما چی خیلی آدم بود باید میدیدی.
قزل نجی میگفتند او را. مگر قزل نجی امکی تو بود؟ بله اکم، میشناسید؟ شنیده بودم. یک کلاه سبز میپوشید، کمزال سرخ، بعد یعنی مثل تو فکر میکرد، بسیار فکر میکرد، در همه میتینگ ها در پیش بود. به خدا فکری من همین بود. بعد عذابش دادم، پای چپش میلنگید. من هم همین طور راه میگشتم، همه وقت میخواستم مثل وی باشم. یک قزل نجی بود. رئیسان تشکیلات از من خواستند که او را کشم. شما چه شامل شدید؟ پروندم، اما متاسفانه نمرد، معیوب ماند. بعد تشکیلات به پلیس خبر داد، اما هیچ چیز را نفهمید. اما که سادت فکر کرد که پلیس کرده است. چه کار میکنید اکا؟ جیره سلاح را. اما کس را نکشتم، اما تو را. اکا مبارزه اما فکرهای انقلاب تشکیلات همش دروغ بود. تقدیری بدی عائله شما همین است. میفهمید و لیکن دیر. نیست بود انسانی. زنده بود انقلاب. چرا اینقدر دیر کردی؟ اوف، چرا سراسیمایی؟ فلوکت نابود شده. آرام شو، گفت چی شد؟ سیلو، الپرین سیلو رو گرفته. چی خیلی گرفته است؟ پینو کرده بودی؟ پینهان کردم لیکن یافته است. وای رفتیم زود رو یابیم. نوربانو اکا یوسف کنی سیلو زود ده روم. سیلو در دستی ما نیست. چه خیل در دستی تو نیست؟ دینه به تو دادم کو. نمیدونم برادرم یافته گرفته است. چه خیل برادرت یک سیلاهی کلان رو میگیرد؟ زود رفته یاب. در کجاست برادرت؟ کنی این قدر سخت است؟ تو حالا با این سیلای بازیچگیت ما رو ترسوندنی؟ اگر کشیده توانم با تو نشون میدیم بازیچه رو. چی نگاه کرده ساده یاریده؟ حاضر میبینی بازیچه است یا حقیقی؟ زیر کن آخر نباشد. دو سوده. اگر پروند مردیم. چی شد دخترو؟ تینجی است؟ معلمه الپرین رو میکوبیم. امروز ناومد است الپرین؟ چه خیلی ناومد است، در اینجا باید باشد. خدایا ناومد است دخترم. من بین شاید یگان گپ شده باشد. معلمه زود الپرین رو پیدا کردن لازم است. بچه ها یگان کس الپرین رو دیده است؟ خدایا گرنگ شدم. کجا شد این بچه؟ آینه رو پرونم یا در رو؟ ایست تو بازیچه گفتی ها؟ بهترش تو رو میپرونم. چی شد؟ ترسیدی مگر؟ بازیچه گفتی کو؟ چی من از این بازیچه میترسم؟ گفتم کو این بازیچه است.
این بازیچه نیست. سخت محکم بوده است. حاضر کشویم ببینی. بچه ها التماس گوید به نام خدا کی دیده است آلپرین رو؟ وقتی که ما به درس می در آمدیم او با چنر به حاجت خونه رفتیم. چی شد به اینها؟ بچه ها شما در اینجا ایستید. زود برمیگردم. به عقل چرا سلاح رو از وی گرفتم؟ این کم بود باز به یک دخترچه دادم. چقدر به عقلم من. آلپرین مرا گرم نکن. آخر این بازیچه است.